خونه زندگی میکنم این طرف حق نداریم. در این حجره که مساحتش 9 متر مربع است، هم ماهیره با 3 فرزند زندگی میکند و هم شوهر سابق با همسرش. با نقل این زن 5 سال پیش زمانی که از شوهر طلاق گرفت، دادگاه او را در این خانه مسکون کرد. این زن میگوید زندگی در زیر یک بام با افرادی که به قبل سایه یکدیگر را از دیوار میتراشند آسان است. برایش حتی حق استفاده از آب داده نمی شود و او مجبور است برای شستشوی فرزندان به خانه خویشاوندان برود. جا ندارم، جای سرشویی ندارم. ایجاد هسته نمیمونم. با هم مسیطه از کشتم و هیور امکشون کشتگی برآمده رفته. اینجا تاریکه. شب میشه هم اینجا تاریکه. فقط همون خانه دستوی داریم تا همون یه لامپچکه داریم یه رازیتکه. بعد خانه راستی انگم برده سرشون نمیشون. با این حولی هم از نزدیکانی او کسی راه داده نمی شود. اما دیگر علاج ندارد و مجبور است آنجا بماند و برای حق خود مبارزه برد. او معلوماتی عالی ندارد، زندگی را با فراشی تامین میکند. عالی که نمیرسانم، خیلی خوردنی پوشیدنی به هر حال یک تاش به میگیرم با خیلی دیگرش به کار به برآمدم خیلی پال میشوم. همین کودکای نگاه کرده. در یک سال گذشته بیشتر از 1000 زن تاجیک مثل ماهیره بر اساس حکم دادگاه ها در منزل شوهران سابق مسکون شدند. نه در همه حالت جانب ها بعد از طلاق میخواهند با همسر سابق در زیر یک بام زندگی کنند. مقامات هم اعتراف میکنند که اجرای سندهای دادگاه در این مورد ساده و آسان نیست. سوی ملکان اساسی نمیخواهند که نفری رو که طبق حلنامه سود نسبتش سند سودی وابسته به مسکون کردن برآورده شده است، سوی ملکان نمیخواهند که اون کس مسکون کرده شود. سالهای آخر موردهای از همپاشی خانواده ها در تاجیکستان افزایش می‌یابد و دادگاه های این کشور نیز پر از بحث خانوادگی است. جامعه شناسان بر این نظرند که حالت زنهایی که همراه با خانواده سابق شوهر از جمله همسر او در یک خانه زندگی می‌کنند تصور ناپذیر است. زنهایی که بعد شدن مصیبت‌های اولوی دویم در مسئله زیست، منزل زیست، استقامتی مشکلی می‌کشند، اینها هم یک خشکی آسیب‌پذیر هستند. بر اساس قانون‌های تاجیکستان زن پس از گرفتن طلاق در صورت داشتن فرزند حق دارد در آن منزلی که همچون کلین وارد شده بود مسکون شود. طبق قانون‌های جاری طلب آنها برای سکونت در خانه سابق شوهر قانع می شود، اما اکثرا روز و روزگاری تلخی دارند و گاهی مثل ماهیره حتی به آب نوشاکی و برق دسترسی ندارند.